امروز میخوام بی‌نقص‌ترین روش پخت لازانیا رو بهتون بگم. اینکه چیکار کنیم وقتی که لازانیا رو آبکش می‌کنیم لایه‌ها به هم نچسبن. اینکه چیکار کنیم یه سس سفید خیلی خوب بدون اینکه آردش گلوله بشه داشته باشیم. پس تا آخر ویدیو با من همراه باشید. در ابتدا پیاز، قاچ، فلفل دلمه رنگی رو ریز خورد می‌کنیم و توی یه تابه با یکم روغن تفتش میدیم. بعد از اینکه یه مقدار سبک شد، باید بهش گوشت چرخ کرده به همراه ادویه‌ای که داخل خود بسته لازانیا هستش اضافه کنیم. همین ادویه براش کافیه، فقط یکم نمک و فلفل کم داشت که من اینجا اضافه کردم. غذاخوری رو به گوجه یکم آب اضافه می‌کنم و می‌ذارم که کامل پخته شه. سس سفید و شوی غذاخوری آرد، نمک، فلفل، پودر پیاز، کره و شیر همه رو با هم مخلوط می‌کنم. بعد حرارت رو روشن می‌کنم. دیگه حسابی هم می‌زنم تا وقتی که به این غلظت برسم. بعد دیگه حرارت رو خاموش می‌کنم. برای اینکه شما لازانیاتون به هم نچسبه بهتره که از یه قابلمه یا تابه بزرگ برای جوشیدنش استفاده کنید. بلافاصله بعد از آبکش کردن داخل آب سرد بریزید. با این روش به هیچ عنوان لایه‌های لازانیا به هم نمی‌چسبن. برای لایه اول یه مقدار سس سفید، لایه لازانیا که به صورت افقی کف ظرف می‌چینم و بعد یکم دیگه سس سفید، مواد گوشتی و پنیر پیتزا. مجدد یه لایه لازانیا. اینجا نکته داره. این بار لازانیا رو به صورت عمودی بچینید. اینجوری موقع خوردن لایه‌ها از هم باز نمیشن. و بعد دوباره سس سفید، گوشت و پنیر پیتزا. آخرین لایه باید لازانیا، سس سفید و مقدار زیادی پنیر پیتزا باشه که لایه روی خشک نشه. یکم برای تزیین میتونید فلفل دلمه و قارچ هم استفاده کنید. میره تو فر طبقه وسط، فری که از قبل داغ شده، دمای 180 درجه به مدت 40 دقیقه تا زمانی که روی لازانیاتون کاملا طلایی شه توی فر باشه. و در نهایت این میشه نتیجه کار. جای همتون خالی. من منصوره رایی هستم. ممنونم که تا آخر این ویدیو با من همراه بودید.